ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز در خاطر دارند که بعد بر تخت ایران نشستن اسکندر عزم رزم با دیگر کشورها نمود و از آن جمله شاه هند کید را خیلی خواطر کرد. کید با مهران خردمند مشورت آراست و با مصلحت او به خلاصه رسید که نمیتواند با آن جهانگیر مقاومت کند، از این رو بهتر است راه سازش و نوازش پیش بگیرد. چون اسکندر به هند لشکر کشید، در همه شهرستانها را برویش کشادند و او بمانعه به شهر میلاد رسیده به کید نامه نوشت که در این دنیا جز از یزدان پاک ترس و باک ندارد، تا تخت را مایه است، جهاندار را سایه است و آن به که شاه هند برابر دریافت این فرمان سر زیر اطاعت او بیارد. کید فرستادگان اسکندر را نوازش ها کرده پاسخ داد که اگر رعیت پارسایش را آزار ندهد چیزی را برایش دریغ نخواهد داشت و 4 چیزی بسا نادرش را که در جهان کسی دیگری را دسترس نیست پیشش فرستاده بندوار پرستشش خواهد کرد. اسکندر باز رسول خویش را فرستاد تا ببیند که آن 4 چیز چیست و آیا دیدنی است. کید حکایت کرد که اولا دختری دارد که گر بیندش آفتابی بلند، شود تیره از روی آن ارجمند. دوم جام هست او را که به 2 روز اگر با ندیمان به هم بنوشد نگردد می از جام کم. سوم پزشکی دارد که اگر باشد او سالیان پیش گاه، ز درد نپیچد جهاندار شاه. گنج 4 فیلسوف است که می تواند همه راز جهان را برایش بگوید. اسکندر شاد شد که بر این 4 چیز این جهان را بهاست و اگر کید آنها را برایش بفرستد بر و بوم او را نکوبد به پای و به خوبی برگردد به جای. سپس 9 نفر از خردمندان خود را فرستاد که اگر واقعا نادر بودن آن چیزها را تصدیق کنند کید عمرباد شاه هند خواهد بود. فرستادگان بی‌بهایی آن 4 چیز را گواهی دادند و اسکندر فرمود که کنون بازگردید با 4 چیز، از آن بیش چیزی مخواهید و بگذارید که کید فرمانروای آن قلمرو بماند. شاه هند شاد گشت که از رنج اسکندر آزاد گشت و آن 4 گنجش را با 300 شتروار بار به جهانگیر رومی فرستاد. اسکندر از جمال دختر کید فوقیستان چنان در حیرت ماند که بر او ریخت دینار چندان ز گنج که شد ماه را راه رفتن به رنج و او را با همه رسم و آیین جهانداری زن خویش خواند.
سپس فیلسوف و پزشک و جام را آزمود و اعتمادش چندان افزود که خوشحالانه صدا در داد: به هند گیتی مباد. اینک ادامه داستان اسکندر را بشنوید. گوینده ها نظر یزدانی، گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. نامه اسکندر به فور هندی. ز میلاد چون باد لشکر براند، به قنوج شد گنجش آنجا بماند. چو آورد لشکر به نزدیک فور، یکی نامه فرمود پر جنگ و شور. ز شاهنشه اسکندری فیل قوس، فروزنده دانش و نعم و بوس. سوی فور هندی سپهدار هند، بلند اختر و لشکرآرای سین. سری نامه کرد آفرینی خدای، کجا بوده باشد همیشه بجای. کسی را که او کرد پیروز بخت، بماند بدو کشور و تاج و تخت. گرش خار گیرد بماند نژند، نتابد برو آفتاب بلند. شنیدی همانا که یزدان پاک، چی داده است ما را در این تیره خاک. ز پیروزی و بخت و از فرحی، ز دیهیم و از تخت و شاهنشهی. نماند همه روز ما بگذرد، کسی دیگر آید کز این برخورد. همین نام باید که ماند نننگ، بر این مرکزی ماه و پرگار تنگ. چو این نامه آرم به نزدیک تو، پر از داد کن رای تاریک تو. ز تخت بزرگی به اسپ اندر آی، مزن رای با موبد و رهنمای. ز ما ایمنی خواه و چاره مساز، که بر چارگر کار گردد دراز. ز فرمان اگر یک زمان بگذری، بلندی گزینی و کنداوری. چو من با سواران بیایم به جنگ، پشیمانی آید تو را از درنگ. چو زین باره گفتارها سخته شد، نویسنده از نامه پردخته شد. نهادند مهر سکندر بروی، بجستند بینا یکی راه جوی. فرستاده آمد به دربار فور، گه رزم گفتی گه بزم و سور. جهان دیده را پیش او خواندند، بری تخت نزدیک بنشاندند. پاسخ نامه اسکندر از فور. چو آن نامه برخواند فور سترگ، برآشفت از آن نامدار بزرگ. همانگه یکی تند پاسخ نوشت، به پالیز کینه درختی بکشت. سری نامه گفت از خداوند پاک، بباید که باشیم با ترس و باک. نگوییم چندین سخن بر گزاف، که بیچاره باشد خداوند لاف. مرا پیش خانی تو را شرم نیست، خرد را بری مغزت آزرم نیست. اگر فی القسن نوشتی به فور، تو هم رزم آغاز و بردار شور. زدارا بدین سان شدستی دلیر، کزو گشته بود چرخ گردنده سیر. چو بر تخمه بگذرد روزگار،
نسازند با پند آموزگار. همان نیز بزم آمدد رزم کید، برانی که شاهاند گشتند سید. بر این گونه عنوان و زینسان سخن، نیامد به ما زان کیانی کهن. منم فور و از فور دارم نژاد، که از قیصران کس نکردیم یاد. بدانگه که دارا مرا یار خواست، دل و بخت با او ندیدیم راست. همان ژنده پیلان فرستادمش، همان من به یاری زبان دادمش. چو بر دست آن بنده بر کشته شد، سری بختی ایرانیان گشته شد. ز دارا چو روی زمین پاک شد، تو را زهر برنده تریاک شد. گر او را ز دستور بد رسید، چرا شد خرد در سرت ناپدید؟ تو در جنگ چندین دلیری مکن، که با مات چنین نباشد سخن. ببینی کنون ژنده پیل و سپاه، که در دشت بندند بر باد راه. همه رای تو برتری جستن است، نهادی تو هم رنگ اهریمن است. به گیتی همه تخم زفتی مکار، بترس از گزند و بدی روزگار. بدین نامه ما نیکویی خواستیم، به خوبی دلت را بیاراستیم. لشکر آراستن اسکندر به رزم فور. چو پاسخ به نزد سکندر رسید، همانگه ز لشکر یلان برگزید، که باشند شایسته و پیشرو، به دانش کهن گشته و از سال نو. سوی فور هندی سپاه براند، که روی زمین جز به دریا نماند. به هر سو همه راند زانسان سپاه، که گفتی همه بر زمین نیست راه. همه کوه و دریا و راه درشت، به دل آتش جنگجویان بکشت. ز رفتن سراسر سپه گشت کند، از آن راه بی راهی دشوار و تند. همانگه چو آمد به منزل سپاه، گروه برفتند نزدیک شاه. که ای قیصر روم و سالار چین، سپاهی تو را بر نتابد زمین. نجوید همه جنگ تو فور هند، نه فخفور چینی نه سالار سیند. سپه را چرا کرد باید تباه، بدین مرز بی ارز و زین گونه راه. ز لشکر نبینیم اسب درست، که شاید به تندی بر او رزم جست. از این جنگ اگر باز گردد سپاه، سوار و پیاده نیابند راه. چو پیروز بودیم تا این زمان، به هر جای بر لشکری بدگمان. کنون سر به سر کوه و دریاست پیش، به سیری نیامد کس از جان خویش. مگردان همان نام ما را بننگ، نکرده است کس جنگ با آب و سنگ. غمی شد سکندر ز گفتارشان، برآشفت و بشکست بازارشان. چنین گفت از جنگ ایرانیان، ز رومی کسی را نیامد زیان. به دارا بر از بندگان بد رسید، کسی از شما زار و خسته ندید. بدین راه من به شما بگذرم، دمی اژدها را به پی بسپرم. ببینم از آن پس که رنجور فور، نپردازد از من به رزم و به سور. چو زو باز گردم بیایم به روم، به مردی به زیر آورم روی بوم. مرا یار یزدان و ایران سپاه، نخواهم که رومی بود نیک خواه. چو آشفته شد شاه از آن گفتگوی، سپه سوی پوزش نهادند روی. که ما سر به سر بنده قیصریم، زمین جز به فرمان او نسپریم. بپوییم
چون اسب گردد تباه، پیاده به جنگ اندر آید سپاه. گر از خون ما خاک دریا کنند، نشیبی از افکنده بالا کنند. نبیند کسی پشت ما روز جنگ، اگر چرخ جنگ آرد و کوه سنگ. همه بندگانیم و فرمان تو راست، چی آزار گیری زی ما جان تو راست. چو بشنید از ایشان سکندر سخن، یکی رزم را دیگر افکند بن. گزین کرد از ایرانیان 30,000 که بودند با آلت کارزار. پسی پشت ایشان زیرومی سران، زرهدار و مردان جنگاوران. برفتند کارآزموده سوار، پسی پشت ایرانیان 40,000. پسی پشت ایشان سران خزر، همه نامدارانی با فر و زر. هم از تازیان بیشمار انجمن، ز شام و حجاز و ز شهر یمن. گزین کرد قیصر 12,000، همه نیزور و همه نامدار. بدان تا پسی پشت او زین گروه، در و دشت گردد به کردار کوه. ز اخترشناسان و از موبدان، جهان دیده و نامور بخردان. همه برد با خویشتن 60 مرد، پژوهنده روزگاری نبرد. چو آگاه شد فور کامد سپاه، گزین کرد جای از دری رزمگاه. به دشت اندرون لشکر انبوه گشت، زمین از پی پیل چون کوه گشت. سپاه کشیدند بر 4 میل، پسی پشت گردان و در پیش پیل. ز هندوستان چند کارآگهان، برفتند نزدیک شاه جهان. بگفتند با او بسی هست پیل، که او اسب را بشکند بر 2 میل. سوار نیارد بر او شدن، نه چون شد بر او راه باز آمدن. چو خرطوم او از هوا برتر است، ز گردونش کیوان همه یاور است. به قرطاس بر پیل بنگاشتند، به چشم جهانجوی بگذاشتند. بفرمود تا فیلسوفان روم، یکی پیل کردند پیشش زیمون. چونین گفت اکنون به پاکیزه رای، کی آرد یکی چاره این بجای. نشستند دانش پژوهان به هم، یکی چاره جستند بر بیش و کم. یکی انجمن کرد از آهنگران، هر آن کس که بودند از ایشان سران. ز رومی و مصری و از پارسی، فزون بود مردان ز 100 بار 30. یکی بارگی ساختند آهنین، سوارش ز آهن و ز آهنش زین. به میخ و به میس درزها دوختند، سوار و تن و باره افروختند. سکندر بدیدان پسند آمدش، خردمند را سودمند آمدش. بفرمود تازان فزون از 1000، از آهن بکردند اسپ و سوار. از آن ابرش و بور و خنگ و سیاه، کی دیده است هرگز ز آهن سپاه. سری ماه را کار شد ساخته، وزان چارگر گشت پرداخته. از آهن سپاه به گردون براند، که جز با سواران جنگی نماند. جنگ اسکندر با هندوان و کشته شدن فور به دست او. چو اسکندر آمد به نزدیک فور، بدید آن سوار و سپه را ز دور. خروش آمد و گردی رزم از 2 روی، برفتند گردانی پرخاشجوی. به اسب و به نفط آتش اندر زدند،
همه هندیان دست بر سر زدند. از آتش برافروخت نفتی سیاه، بجنبید از آن کآهنین بود سپاه. ز لشکر برآمد سراسر خروش، به زخم آوریدند پیلان به جوش. چو خرطوم هاشان بر آتش گرفت، بماندند از آن پیلبانان شگفت. همه لشکری هند گشتند باز، همان ژنده پیلانی گردن فراز. چو زین گونه دیدند از ایشان گریز، برفتند با لشکر از جای تیز. سکندر پسی لشکری بدگمان، همی تاخت برسان بادی دمان. چونین تا هوا نیلگون شد برنگ، سپه را نماند آن زمان جای جنگ. جهانجوی با رومیان هم گروه، فرود آمدند در میانی دو کوه. طلایه فرستاد هر سو براه، همی داشت لشکر ز دشمن نگاه. چو پیدا شد آن شوشه تاج شید، جهان شد بسانی بلوری سپید. برآمد خروشیدنی کرنای، دمی نای سرغین و هندی درای. سپه با سپه جنگ برساختند، سنانها به ابر اندر افراختند. سکندر بیامد میانی دو صف، یکی تیغ رومی گرفته به کف. سواری فرستاد نزدیک فور، که او را بخواند بگوید ز دور. که آمد سکندر به پیشی سپاه، به دیدار جوید همه با تو راه. سخن گوید و گفتی تو بشنود، اگر داد گویی بدان بگرود. چو بشنید از او فوری هندی برفت، به پیشی سپاه آمد از قلب تفت. سکندر بدو گفت که نامدار، دو لشکر شکسته شد از کارزار. همی دام و دد مغز مردم خورد، همان نعل اسب استخوان بسپرد. چرا بهر لشکر همه کشتن است، وگر زنده از رزم برگشتن است. دو مردیم هر دو دلیر و جوان، سخنگوی و با مغز دو پهلوان. میانها ببندیم و جنگ آوریم، چو باید که کشور به چنگ آوریم. زما چون یکی گشت فیروز بخت، بدو ماند این لشکر و پیل و تخت. ز رومی سخنها چو بشنید فور، خریدار شد رزم او را بسور. بدو گفت این است تایین و راه، بگردیم یک با دیگر بی سپاه. تن خویش را دید با زور شیر، یکی باره چون اژدهای بزیر. سکندر سواری بسان قلم، سلاحی سبوک باد پای دژم. دو خنجر گرفتند هر دو به کف، بگشتند هر دو میانی دو صف. سکندر چو دید آن تنی پیلی مست، یکی کوه زیر اژدهای به دست. به آورد از او ماند اندر شگفت، غمی شد دل از جان و تن برگرفت. همی گشت با او به آوردگاه، خروشی برآمد ز پشتی سپاه. دلی فور پردرد شد زین خروش، بدان سو کشیدش سر و چشم و گوش. سکندر چو باد اندر آمد به گرد، بزد تیز تیغی بران شیرمرد. ببرید تا بر سر و گردنش، ز بالا به خاک اندر آمد تنش. شد از لشکرش بانگ تا آسمان، برفتند گردان ایران دمان. یکی کوس بودش ز چرمی هژبر، که آواز او برگذشتی ز ابر.
برآمد دمی بوق و آوای کوس، زمین آهنین شد هوا آبنوس. بران هم نشان هندوان رزم جوی، به تنگی بروی اندر آورده روی. خروش آمد از دشت کی راستان، سری مایه مرز هندوستان. سری فور هندی به خاک اندر است، تنی پیلوارش به چاک اندر است. شما را کنون از پی کیست جنگ، چون این زخمی شمشیر و چندین درنگ. سکندر شما را چنان شد که فور، از او جوست باید کنون بزم و سور. برفتند گردان هندوستان، به آواز گشتند همداستان. سری فور دیدند پرخون و خاک، برو تنج کرده به شمشیر چاک. خروش برآمد ز لشکر بزار، فرو ریختند آلتی کارزار. پر از درد نزدیک قیصر شدند، ابا ناله و خاک بر سر شدند. سکندر سلاحی گوان باز داد، به خوبی ز هر گونه آواز داد. چنین گفت گر فوری هندی بیمرد، شما را به غم دل نباید سپرد. نوازش کنون ما به افزون کنیم، ز دلتان غم و ترس بیرون کنیم. ببخشم سراسر همه گنج اوی، حرام است بر لشکرم رنج اوی. همه هندوان را توانگر کنم، بکوشم که با تخت و افسر کنم. وزان جایگه شد بری تختی فور، بران درد و ماتم برین جشن و سور. چنین است رسمی سرای سپنج، گهی شاد باشی از او گه برنج. بخور هرچی داری منه باز پس، تو رنجی چرا ماند باید به کس. همی بود بر تخت قیصر 2 ماه، ببخشید گنجش همه بر سپاه. یکی با گوهر بود نامش سبورگ، به هندوستان پهلوان بزرگ. سری تخت شاهی بدو داد و گفت، که دینار هرگیز مکن در نهفت. ببخش و بخور هرچی آید فراز، بدین تاج و گاهی سپنجی مناز. که گاهی سکندر بود گاه فور، گهی درد و خشم و گهی بزم و سور. درم داد و دینار لشکرش را، بیاراست گردان و کشورش را. رفتن اسکندر به زیارت خانه کعبه. چو لشکر شد از خواسته بی نیاز، برو ناگذشته زمانی دراز. به شبگیر برخاست آوای کوس، هوا شد به کردار چشمی خروس. ز بس نیزه و پرنیانی درفش، ستاره شده سرخ و زرد و بنفش. سکندر بیامد به سوی حرم، گروه به او شاد و بهر دژم. ابا ناله و بوق و با پیل رفت، به دیدار جای سمایل رفت. که خانی حرم را برآورده بود، بدو اندرون رنج ها برده بود.
خداوند خواندیش بیت الحرام، بدو شد تو را راه یزدان تمام. ز پاکی ورا خانه خویش خواند، نیایش کنان را بدان پیش خواند. خدای جهان را نباشد نیاز، بجای و خور و کام و آرام و ناز. پرستشگه بود تا بود جای، بدو اندرون یاد کردی خدای. پس آمد سکندر سوی قادسی، جهانگیر تا جهرمی پارسی. چو آگاهی آمد به نصر قطیب، کزو بود مر مکه را فر و زیب. پذیره شدش با نبرد سران، دلاور سواران و نیزوران. سوار بیامد همان در زمان، ز مکه به نزد سکندر دمان. که این نام داره که آمد ز راه، که جوید همه تاج و گنج و سپاه. نبیره سماعیل نیکختر است، که پوری براهیمی پیغمبر است. چو پیش آمدش نصر بنواختش، یکی مایور پایگه ساختش. بدو شاد شد نصر و گوهر بگفت، همه رازها برگشاد از نهفت. سکندر چنین داد پاسخ بدوی، که ای پاک دل مهتری راستگوی. بدین دوده اندر کدام است مه، جز از تو پسندیده و روز به. بدو گفت نصر ای جهانگیر شاه، خزاعه است مهتر بدین جایگاه. سماعیل چون زین جهان درگذشت، جهانگیر قحطان بیامد ز دشت. ابا لشکری گشنی شمشیر زن، به بیداد بگرفت شهر یمن. بسی بیگنه زان ما کشته شد، بر این دودمان روز برگشته شد. نیامد جهان آفرین را پسند، بر او تیره شد رای چرخی بلند. خزاعه بیامد چو او گشت خاک، برنج و به بیداد و بی ترس و باک. حرم تا یمن پاک در دست اوست، به دریای مصر اندرون شست اوست. سر از راه پیچیده و داد نه، ز یزدان و نیکی به دل یاد نه. جهان گرفته به مشت اندرون، نژاد سماعیل دل پر ز خون. سکندر ز نصر این سخنها شنید، ز تخم خزاعه هر آن کس که دید. همه کشت و بستود حجاز و یمن، برای و به مردان شمشیر زن. نژاد سماعیل را برکشید، هر آن کس که او مهتری را سزید. پیاده بیامد به بیت الحرام، سماعیلیان زو شده شادکام. به هر پی که برداشت قیصر ز راه، همه ریخت دینار گنجور شاه. چو برگشت و آمد به درگاه قصر، ببخشید دینار چنده به نصر. توانگر شد آن کس که درویش بود، وگر خوردش از کوشش خویش بود. لشکر کشیدن اسکندر سوی مصر. از آن جایگه شاه لشکر براند، به جده برآمد فراوان بماند. سپه را بفرمود تا هر کسی، بسازند کشتی و زورق بسی. جهانجوی با لشکری راه جوی، ز جده سوی مصر بنهاد روی.
ملک بود قیتون به مصر اندرون، سپاهش ز راه گمانی فزون. چو بشنید کآمد ز راه حرم، جهانگیر پیروز با باد و دم. پذیره شدش با فراوان سپاه، همان برده و بدره و تاج و گاه. سکندر به دیدار او شاد گشت، همه گفتی بدخواه او باد گشت. به مصر اندرون بود 1 سال شاه، بدان تا برآسود شاه و سپاه. زنی بود در اندلس شهریار، خردمند و با لشکر بیشمار. جهانجوی و بخشنده قیدافه نام، ز روزی بهی یافته نام و کام. ز لشکر سواری مصور بجست، که مانند صورت نگارد درست. بدو گفت سوی سکندر خرام، وزین مرز و از ما مبر هیچ نام. به ژرفی نگه کن چنان هم که هست، به گفتار و دیدار و جای نشست. ز رنگ و ز چهر و ز بالای اوی، یک صورت را سراپای اوی. نگارنده بشنید از او برنشست، به فرمان مهتر میان را ببست. به مصر آمد از اندلس چون نوند، بری قیصر اسکندری ارجمند. چی برگاه دیدش چی بر پشت زین، بیاورد قیرتاس و اورند چین. نگار سکندر چنان هم که بود، نگارید و زان جای برگشت زود. چو قیدافه چهر سکندر بدید، غمی گشت و بنهفت و دم در کشید. چنین گفت که این مرد گیتی به پای، بکوبد به رزم و به پاکیزه رای. هر آن کس که پیش آید او را به جنگ، شود در جهان زندگانیش تنگ. سکندر ز قیتون بپرسید و گفت، که قیدافه را بر زمین کیست جفت؟ بدو گفت قیتون که ای شهریار، چو او نیست اندر جهان نامدار. شمار سپاهش نداند کسی، مگر باد جوید ز دفتر بسی. ز گنج و بزرگی و شایستگی، ز آهستگی هم ز بایستگی. برای و به گفتار نیکی گمان، نبینی همانند او در زمان. یک شارسان کرده دارد ز سنگ، که نستاند آن را ز چنگش پلنگ. زمین 4 فرسنگ بالای اوی، بر این هم نشان نیز پهنای اوی. گر از گنج پرسی خود اندازه نیست، سخنهای او در جهان تازه نیست. توانا بود هر کی دانا بود، و دانش دلی پیرنا بود. توانا بود هر کی دانا بود، و دانش دلی پیرنا بود. توانا بود هر کی دانا بود، توانا بود هر کی دانا بود. برانجام دراری فقط را روا، که خود رنج بودن و دانش صدا. برانجام دراری فقط را روا، که خود رنج بودن و دانش صدا. بیاموز و بشنو زی هر دانشه، بیابی زی هر دانشه را میشه. بیاموز و بشنو زی هر دانشه، بیابی زی هر دانشه را میشه. بیابی زی هر دانشه را میشه.
توانی مپوی توانا بود هر کی دانا بود توانا بود هر کی دانا بود و کاری که زیبا نباشد بسه نباید یاد آورد کسی و کاری که زیبا نباشد بسه نباید یاد آورد کسی خود را بدان خیره رسوا کند وگر چند دیلداری بالا کند خود را بدان خیره رسوا کند وگر چند دیلداری بالا کند وگر چند دیلداری بالا کند وگر چند دیلداری بالا کند توانا بود هر کی دانا بود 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 توانا بود هر کی دانا شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. شاد و پیروز باشید.